بسم الله الرحمن الرحیم. دکتر بابری باز هم حاضر است که در سلسله کیس پریزنتیشن ها کیس نمبر 872 که عبارت از اکیوت چست سندروم می باشه خدمت مسلکان عزیز خود در داخل افغانستان از طریق وبسایت، فیسبوک و یوتیوب دکتران برای افغانستان تقدیم می نمایم. امیدوار هستم که مورد استفاده و قبولشان قرار گیرد. مسلکان عزیز و گرامی، السلام علیکم. مطالب تدریسی که در این سایت دکتران برای افغانستان خدمت شما تقدیم می گردد از منابع معتبر جهانی گرفته شده و ما از ایشان اظهار امتنان و تشکر می کنیم. اهداف تیم دکتران برای افغانستان عبارت از بلند بردن سویه تعلیمی، تشویق و آشنایی دکتران جوان در داخل افغانستان به استانداردهای جهانی می باشد. از شما توقع داریم که در تکثیر این مطالب در داخل افغانستان با ما همکاری نموده و اجر عظیم را از درگاه خداوند بزرگ کمایی نمایید. تاریخچه و سبب مراجعه مریض بر ما حکایه میکنه که یک مریض جوان 31 ساله می باشه، سابقه سیکل سل دیزیز می داشته باشه. مریض نزد شما از ایرپورت به امرجنسی روم میارن همراه با دردهای شدید کمر و درد صدر. قرار حکایه مریض در موقعی که مریض در طیاره به طرف نیویورک میآید، دردهای مریض شدت کسب می نماید. البته شدت درد از ده وصف درد شارپ و کدام انتشار نداره. دردهای مریض همراه با عسرت‌های تنفسی همراه می باشه. مریض از پرش قلبی دلبدی قیاد شاکی نمی باشه. از نقطه نظر پست مدیکال و سرجیکال هیستوری، مریض سابقه سیکل سل انیمیا داشته، مولتیپل کرایسیس در ظرف 2 تا 3 سال گذشتانده می باشه. همچنان مریض سابقه هایپرتنشن، کرونیک کیدنی دیزیز و کولسیستکتومی نزد مریض 2 سال قبل انجام شده می باشه. مریض الرژی نداره. از نقطه نظر فامیلی هیستوری، والدین مریض سیکل سل می داشته باشند. سوشل هیستوری مریض unremarkable می باشه. از نقطه نظر فیزیکال اگزامینیشن، یک شخص جوان می باشه در مایلد دیسترس به خاطر دردهای شدید صدری و کمر می باشه. وایتال ساین مریض، فشار خون مریض 157/86 بلند می باشه. همچنان در اطراف مریض مایلد اودما همراه با جس اطراف سفلی مریض تندر می باشه. بقیه معاینات فیزیکی در نزد مریض unremarkable می باشه. از نقطه نظر معاینات لابراتوری در سی بی سی مریض یک لوکوسیتوس 14,000، انیمیا، هموگلوبین مریض 6.7 و هماتوکریت 19.5 پایین می باشه. ترومبوسایتوپینی یعنی پلیتلیت کاونت مریض 135,000 می باشه. در مورفولوژی رد بلد سل مریض یک فرگمنتد سل و همچنان سیکل سل پازیتیو می باشه. در سی ام پی بیون و کراتینی مریض بلند می باشه. همچنان بیلیروبین مریض 2.6 بلند می باشه. تروپونین مایلی پازیتیو می باشه. چست اکسری مریض اگر شما توجه کنین در قسمت رتروکاردیاک، قسمت سفلی شریعه طرف راست انفلتریت دیده شده میتونه. همچنان در لاترال ویو اگر توجه کنین پوستیریر سگمنت در رایت لور لوب انفلتریت نشان میده. اسسمنت و پلان دکتر جوان ما در امرجنسی روم تشخیصشان سیکل سل کرایسیس، رول اوت اکیوت چست سندروم می باشه. مریض در مدیکال آی سی یو بستر می کنن. نزد مریض یک مقدار مایعات نوموسلین 150 ml در 1 ساعت چالان می گرده. بعد از کلچر انتیبیوتیک موکسافلاکسین و سفتارولین هم چالان می گردن. بر دردهای مریض از مورفین 2 میلی گرم every 4 hour شروع می گرده. همچنان نزد مریض دیپ ون ترومبوس پروفلاکسیس همراه با هپرین 5000 یونت سب کیو کیو 8 hour چالان می گرده. همچنان در نزد مریض ترانسفیوژن صورت می گیره.
آهسته آهسته وضع مریض بیبود حاصل میکنه، بعدها مریض به رگولر فلور و بعدها به خانه رخصت میکنن. خاطره که دکتر جوان ما درباره از این کیس دلچسب برای ما جمع آوری کرده قرار زائل می باشه. سیکل سل که عبارت از تعویض شدن بیتا 6 گلوتامیک اسید همراه با والین می باشه که ای باعث کم شدن الاستیسیتی کرویات سرخ و بیشتر ادهیژن کرویات سرخ به اندوتلیوم می گرده. مریضایی که سیکل سل دیزیز می داشته باشند اختلالات مختلف ریوی می داشته باشه که به نام acute chest syndrome، airway hyperreactivity، pulmonary embolism، nocturnal hemoglobin desaturation، pulmonary hypertension و حتی باعث pulmonary fibrosis هم گردیده میتونه. از نقطه نظر تعریف acute chest syndrome عبارت از pulmonary infiltrate همراه با یکی از اوصاف پایانی می باشه: hypoxemia، تب بلند بالاتر از 38.5 دیگری سانتیگراد، tachypnea، chest pain، cough، wheezing و یا رالز می باشه. Severity of acute chest syndrome based on oxygen saturation, segmental infiltrate و response to transfusion classify می گرده. البته به 4 کلاس عمده، یکی عبارت از mild acute chest syndrome، moderate acute chest syndrome، severe acute chest syndrome و very severe acute chest syndrome classify می گرده. در mild acute chest syndrome معمولاً pulmonary infiltrate همراه با oxygen saturation در رومیر بالاتر از 90%، segmental infiltrate و همچنان رسپانس از این مریضا متعاقب simple transfusion no more than 2 unit جواب مثبت میده. The moderate acute chest syndrome معمولاً oxygen saturation بالاتر از 85% در رومیر، segmental infiltrate این مریضا معمولاً بیشتر از 3 یونت transfusion ایجاب میکنه. severe acute chest syndrome معمولاً severe hypoxemia یعنی سچوریشن خون مریضا کمتر از 85%، همچنان hypercapnia PaCO2 بالاتر از 50، مولتی سگمنتال انفلتریت این مریضا معمولاً ایجاب میکانیکال ونتیلیتر و همچنان ایجاب ترانسفیوژن و یا اکسچنج ترانسفیوژن می نماید. Very severe acute chest syndrome معمولاً این مریضا ARDS می داشته باشند، یعنی bilateral multilobar infiltrate، ویج یا pulmonary capillary ویج پرشر کمتر از 19، PaO2 over FiO2 کمتر از 200 می باشه. البته این مریضا معمولاً ایجاب exchange transfusion می نماید. از نقطه نظر انسیدنس باید به خاطر داشته باشین که معمولاً acute chest syndrome بیشتر در SS دیزیز نظر به SC دیزیز دیده شده میتونه. همچنان باید به خاطر داشته باشین acute chest syndrome بیشتر در اطفال نظر به کایلان دیده شده میتونه. البته اینجا ریلیشن هموگلوبین F همراه با acute chest syndrome در اطفال نشان میدهند. هر قدر که هموگلوبین F در نزد اطفال بلند باشه، با مو پیمانه acute chest syndrome کمتر در نزد اطفال دیده شده میتونه. از نقطه نظر سریریات باید به خاطر داشته باشین در اطفال، مخصوصا اطفال 2 تا 4 ساله، کمتر دردهای شدید شاکی می باشن، بیشتر همراه با تب، سرفه و ویزینگ نزد شما مراجعه می کنن. برخلاف در کایلان معمولا این مریضا افبرایل می باشن، اما از دردهای شدید و عسرتهای تنفسی شاکی می باشن. همچنان در چست اکسری معمولا در اطفال اپر لوب، اما در کایلان بیشتر بایلاترال مولتی لوبر لوور لوب انوالومنت می داشته باشند.
همچنان باید به خاطر داشته باشین که معمولا هر قدر که تعداد اکوت چست سندروم در نزد مریضا بیشتر باشه به مو پیمانه مورتالتی در نزد مریضا بلند می باشه. فاکتورهایی که باعث اکوت چست سندروم میگرده میتونه که فت امبولیزم و انفکشن مخصوصا اتیپیکال باکتریا و وایرال انفکشن می باشه. از نقطه نظر پاتوژنیسیس باید به خاطر داشته باشین که هایپاکسیمیا و اسیدیمیا باعث کم شدن نایتریک اکساید و در نتیجه باعث ازدیاد ادیشن مالیکول میگرده که البته ازدیاد واسکولار سل ادیشن مالیکول باعث تجمع کرویات سرخ، پلیتلیت و دیگر الیمنت خون در داخل اندوتلیال سل میگرده. همچنان باید به خاطر داشته باشین که اسیدیمیا یعنی اولیک اسید همراه با هایپاکسیمیا باعث کم شدن نایتریک اکساید و زیاد شدن ادیشن مالیکول میگرده که البته اسیدیمیا باعث کم شدن الاستیسیتی کرویات سرخ خون گردیده بناهن در کپیلری باعث مسدود شدن کپیلری و یا ترومبوزیس میگرده. در قسمت تداوی مریضای اکوت چست سندروم هرچی زودتر باید در نزد مریضا آیوی فلوید، اکسیژن، برونکودایلیتر، ارلی ترانسفیوژن و همچنان در نزد از این مریضا چون تشخیص تفریقی اکوت چست سندروم همراه با نومونیا فوق العاده مشکل می باشه بناهن در نزد از این مریضا بعد از کلچر براد اسپکتروم انتی بایوتیک که اتیپیکال میکروب ها را کور کنه باید شروع گردد. همچنان در نزد از این مریضا جنتل هایدریشن توصیه می گردد. همچنان برای تداوی وقایوی اکوت چست سندروم از هیدروکسی یوریا استفاده می گرده. استروید و انهیلد نایتریک اکساید به صورت تداوی تجربوی فعلا وجود داره. باید گفت برای بهبود این پروگرام تعلیمی و عامل منفعه ما به نظریات، پیشنهادات و همکاری تمام مسلکان عزیز ضرورت داریم. لطفاً امرای محترم دکتر سب ناصر اوریا که مسئول و مرتب وبسایت، فیسبوک و یوتیوب دکتران برای افغانستان می باشه از طریق ایمیلشان naseroria@hotmail.com تماس حاصل کنید. تا کیس های بعدی خداوند یار و مددگار شما. السلام علیکم.